اما من هنوزم حیا سرم میشه که عروس یه روزه رو واسه کار از اتاقش بیرون نیارم. مادر شوهرایی هستن که صبحونه درست میکنن و لقمه دهن عروسشون میذارن. از من همچین انتظاری نداشته باشید. من تا لحظه خدای توبه. این مادر تو ببین پسر، یادت نیست؟ من 1 ماه تموم نذاشتم تو دست به سیاه و سفید بزنی. کافی عمه، من نمیخوام باهاتون دهن به دهن بشم. نقشه های شما اون دختره رو تا اتاق پسر من رسونده که حتی با تصورش همه جیگرم آتیش میگیره. آره، و تا آخر عمرت هم توی همین آتیش بسوز. مامان بزرگ لطفاً آروم باشید. ولم کن حمزه. من دیگه وصیتمو مینویسم. وقتی مردم توی مراسم ختمم حتما اینو بنویس تا مردم بفهمن این زن پیر که مرده دلیلش گرسنگی بوده. خدا نکنه. با من بیای. مامان بزرگ بیاین، من براتون صبحونه درست میکنم بریم دیگه.